توی این سوال یک مقطع آی شکل داده شده که تحت گشتاور 15,000 پوند اینچه قرار داره، منتهاش خمش به صورت نامتقارن روش ایجاد شده. صورت سوال میگه زاویه تار خنثی رو با محور افقی پیدا کنید در قسمت الف و همینطور ماکسیموم تنش رو توی این تیر به دست بیارید. خب برای اینکه ما بیایم و زاویه تار خنثی رو به دست بیاریم، اول بریم مومان اینرسی ها رو پیدا بکنیم. برای مومان اینرسی این محور رو اسمشو بذاریم x و این محور رو اسمشو بذاریم y، اسمش رو بگذاریم y و بریم مومان اینرسی هاش رو ابتدا پیدا بکنیم. این سطح مقطع ویژگیش S6 ضرب در 12 و نیمه. توی جدول اگر بیایم S6 ضرب در 12 و نیم، آی ایکسش، آی حول محور ایکسش 22 هست و آی حول محور وایش 1.8 هست. پس آی حول ایکس 22 و آی حول وای 1.8. اینجا بنویسیمش آی حول ایکس 22 و آی حول وای 1.8. خب قبلا داشتیم فرمولی رو به این شکل، اگر ما سطح مقطعی داشته باشیم به این صورت و مومان اینرسی رو و این سطح مقطع، میدونیم که مومان اینرسی حول خط قرمز از مومان اینرسی حول خط آبی بزرگتره و اگر گشتاوری داشته باشیم به این شکل، که زاویه تتا بسازه با خطی که مومان اینرسی بزرگتر داره، میدونیم که تار خنثی همیشه بین کوپل و خطیه که مومان اینرسی کوچکتری داره، یعنی تار خنثی خط مشکی رنگ خواهد بود. پس این زاویه رو هم من اسم گذاری بکنم فی. رابطه که داریم به این صورت هست که تانژانت فی برابر با مومان اینرسی بزرگتر که تو این شکل مومان اینرسی بزرگتر حول x هست، آی x، تقسیم بر مومان اینرسی کوچکتر آی وای ضرب در تانژانت تتا. خب الان تو این شکل ما وقتی زاویه اینجا رو داریم 20 درجه، پس زاویه کوپل با خط قرمز رنگ میشه 70 درجه. پس میتونم این رو جایگذاری بکنم. اینجا می نویسم تانژانت فی برابر با آی x که هست 22 تقسیم بر آی وای که هست 1.8 ضرب در تانژانت 70 درجه. خب میتونم از این رابطه مقدار فی رو به دست بیارم. این مقدار رو که حساب کنیم و تانژانت معکوس بگیریم، مقدار فی به دست میاد 88.3. خب مقدار فی 88.3 از منتهاش صورت سوال زاویه تار خنثی رو با افق میخواد، با این خط افقی. پس زاویه‌ای که مورد نظر ما هست میشه 88.3 منهای تتا که 70 درجه هست. پس زاویه مورد نظر ما هست 18.3 درجه. این زاویه اینجا. این مال قسمت الف. قسمت ب میگه تنش رو توی نقطه دی پیدا بکنیم. خب توی نقطه دی اگر بخوایم تنش رو پیدا بکنیم، ابتدا بایست این گشتاور رو تجزیهش بکنم تا بتونم تنش رو توی نقطه دی به دست بیارم. خب گشتاور تجزیه میشه به مؤلفه های در جهت y و در جهت x. خب تتا رو هم داریم، این زاویه اینجا رو داریم 20 درجه، زاویه داریم 20 درجه. پس میتونیم بگیم مؤلفه در اصل در جهت xش میشود m که هست 15 ضرب در سینوس 20 درجه که میشه 5.13 و مؤلفه عمودیش هم میشه 15 ضرب در کوسینوس 20 درجه که میشه 14 کیلو پوند اینچ. خب حالا تنش رو تو نقطه دی میخوایم به دست بیاریم. میبینیم که نقطه دی گشتاور MY باعث کشیده شدن نقطه دی میشه و گشتاور MX هم باعث کشیده شدن نقطه دی میشه. پس می نویسم سیگمای دی برابر با هر دوتا باعث کشیده شدن میشن، برابر با MX که هست 5.13 ضرب در فاصله دی تا MX که هست نصف 6 اینچ میشه 3 اینچ ضرب در 3 تقسیم بر مومان اینرسی حول محور X که بود 22 به اضافه با
ام وای که هست 14 ضرب در فاصله دی تا 14 میشه نصف 3/33 میشه 1/665 تقسیم بر مومان اینرسی حول محور وای که هست 1.8. خب این مقدار رو هم اگر حساب بکنیم میشه 13.5 KSI. پس تنش توی نقطه دی هم به این صورت به دست اومد.